اولا سلام عرض بت و بنده ینتی خدمت لا موضوع چیک کور حاضر سون سید انشاءالله دی موضوع پی باریانو که ngati faris tsatsa و مهم اینن دی موضوع پی باریانو بحث بایود پو لذا ینتی خدمت لا عرض به این دی موضوع پو این خود دین مبین اسلام ngatan مس دین مبین اسلام قبول بس دین اسلامی کا ngatan ما تدین و متدین یود یعنی اسلام قبول بسید اما در ngatislted نرگنا دی دین اسلام چونکن پو خود پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فیق پوین کوی فیق پوس دین اسلام ngatan هدیه بس او دور یبنا کوری فیق پوس کوری دیا بعثتی نمزیانو یعنی 23 سال اسلامی خدمت بس پر یبنا دار آخرتی سفر بس اما دور یبنا مسلمانان کن اختلاف سون که آیا پیغمبر فیق پوی دی هدف پو ادامتن کن دی هدف پو آخری مرحله کا تون چکن پو سوین چاچک نیمبو شیعان غیر شیعینو خود دین اسلام قبول بکنی افراد کن تقسیم سون شیعه و غیر شیعه شیعه امامیه ngatiz اسنارگنا ngatan معتقد یود اعتقاد یود ngati چیکا پیغمبر اکرمی فیق پویر یبنا پیغمبری دی نهزت پو ادامتن کن پو سوین علی ابن ابی طالب صلوات الله علیهما این امام علی علیه السلام اما شیعه من مغیر شیعه کنی عقیدن مطابق کنیس امیر المؤمنین صلوات الله علیه فیقبو پیغمبر اسلامی جانشین بلا فاصل شسپمت ین افراد کتو پیغمبر اسلامی جانشین بلا فاصل قرار تنس اما در ngatiz واقعا یک فکر شی بارگوس امیر المؤمنین صلوات الله و سلامه علیه فیق پوینوک خصوصیات کتوید دی خصوصیات کن ین سوینوک مد در ngatan گانمال دیول تارگوش از این اگر ngatiz گا لشک کتو بنرگنا دین مربوط یود پی لشک کتو بنرگنا دی لسپو مطابق قرآن و مطابق سنت دک پرگوز دی کا تمام اسلام و اسلام اکریلکانی افراد کن گاما متفق یود چی شیعه چی غیر شیعه متفق یود که ngati مرجع پو کتاب این قرآن این ngatan لخصا و ngatan کریلسا و قرآن و سنت نبوی این چاچک نیمبو ngatan گانماس در التوس واقعا امیر المؤمنین صلوات الله علیه ngatish شست پیغمبری دی نهزت پو ادامتن کن چی خصوصیات کتو دو خصوصیات کتو دی خصوصیات کن ین سوینوک مد دونیانوک نا خصوصیت اول امیر المؤمنین معصوم اما غیر امیر المؤمنین باقی مسلمان کنیس پیغمبر اسلامی جانشین شسیود کنون کنتن عقیده یود معصوم من گناه دن چس این گناه دن منظر کنتس اعتراف و اقرار بچس این چاچک نیمبو در امیر المؤمنین فیقو معصوم این چس پوی عقیده پو شیعت سمین اکثر مسلمانان کنی عقیده یود که امیر المؤمنین بارینوک آیه تطهیر نازل سومن انما اعوذ بالله من الشیطان الرجیم انما يريد الله ليذهب عنكم الرجس اهل البيت و امیر المؤمنین اهل بیت شتیانوک نئین دیکا شیعه و غیر شیعه عقیده یود و دون پیغمبر اسلامی فیقبوی دی معروف حدیث بگاو این پیغمبر اس کسل مست چونکه ngatan la درزز ده که ngatan la لخصا و ngatan la مرجع پونیس یود
چیک پو کتاب الهی این و چیک پو سنت نبوی این. کتاب شهادت تنگد علی معصوم زره، سنت نبوی سن شهادت تنگد امیر المؤمنین علی معصوم زره. دوگاو این دولیو این بسم الله الرحمن الرحیم قال رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم علی مع القرآن والقرآن مع علی. دی حدیث پو اهل سنتی شتیانوگنا باره طریقی کل حفظیود، طریقه چونیسی که اهل سنتی شتیانوگنا وارد سون سیود. توس واقعا دی حدیث پو لنگتز مطالعاتون دی حدیث بیانوگذرد علی مع القرآن، علینا قرآن نیمبو این معیت یعنی نیمبو. دی شتیانوگنا چیز کچیک نتان لگو چس این. اگر علی قرآن نیمبو یود نرگنا، گر قرآن یود ندون یمبو علی یود، گر علی یود ندون یمبو قرآن یود. و اگر علی نا قرآن یمبو و معیت یود نادرین، قرآن معصوم علی سا معصوم. خصوصیت اول که قرآن یود بی خصوصیت قرآن معصوم گام عقیده یود. بس علی سا معصوم لا یأتیه الباطل من بین یدیه. قرآن یعنی باطل یون چسمین، بس علی یعنی باطل یون من رحمت، علی معصوم. نیسی رسی قرآن علم یود، قرآن یعنی تمام علوم کن گامه یود. مسلمان گامه دی که عقیده یود. اگر قرآن یعنی علوم کن گامه یود نه علی، چونکه قرآن نیم بیوتن عالم علوم قرآن این. قرآن تمام علوم کنگامی عالم و شسکن پو علی این. دو وقتی نظر بنیان چس این مثل پیغمبر اسلام چخص علی مع القرآن. وگرنه معیت نیمبو معنامت اگر علی قرآن علومی که عالم و عارف مدنا. چاچک نیمبو امیر المؤمنین علی علیه السلام عالم بی علوم قرآن این. سو میرسی خصوصیت پو مگر قرآن حادی مینا، مگر قرآن نتان لهدایت بکن مینا، قرآن هدایت بکن این. ذلك الكتاب لا ریب فیه هدى للمتقین. اگر قرآن حادی متقین این متقین کنی فرس هدایت بکن که تو این نرگنا، امیر المؤمنین قرآن نیم بیوتن امیر المؤمنین حادی متقین این، امام المتقین این. قرآن حادی متقین که تو این امیر المؤمنین چین حادی متقین. چیا قرآن نیم بیوت، قرآن نیم بیوت پنا حادی متقین چچس این. قرآن تمام کتب کن گنگما بسان چگو ین قرآن مقابل ین کتاب چگمت کی هدایت بکنین می دیو نتصف با امیر المؤمنین بعد از پیغمبر اسلام امیر المؤمنین مقابل ین سومت که امیر المؤمنین نتصخ هدایت بکن. پیغمبر اسلام ارجبن امیر المؤمنین. دیو خصوصیت اول. خصوصیت اول چی سون؟ پس امیر المؤمنین معصوم این. هم شیعه و هم غیر شیعه دیگه اقرار بد. دو چوخس امام چی گناتی امام این. نیسی رسی خصوصیت پو امیر المؤمنین صلوات الله و سلامه علیه یوتن و تمام مسلمانان کنگان مس اعتراف بچس اینن هرگز امیر المؤمنین اس بود لسجده مبس. امیر المؤمنین اس هرگز نعوذ بالله خدا لشریک مکونس بود لسجده مبس. فقط خدا لسجده بس. فقط خدا نه رسول الله که ایمان کمیود به واحد فرد و ذات بو مولای متقیان امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب صلوات الله و سلامه علیه. دیگه تمام مسلمانان کنگاما اعتراف یود، اعتقاد یود. اما امیر المؤمنین من ما باقی افراد کن، باقی مسلمان کن اس پیغمبر خلیفه شستن اموری فت بو شرک نا بود لسجده بندوکس کنین.
یو کنتی شعبونی انو یود تاریخی انو یود باقی خلفا کن زندگی فت بو شیرگیان لوس کنین بود لسجده بندوکس کنین اما واحد من دا چیک یود امیر المؤمنین است هرگز بود لسجده مبس فقط خدا لسجده بس آیا ngati عقل لتری نریگنا قرآن لتری نریگنا گزاد پو مستحق خلافت رسول اعظم الهی این آیا دسو چیک پو که هرگز بود لسجده مبس یا دسو چیک پو که اموری فت پو شرک نبطلان یعنو گذر بسیتا آیا دسو چیک پو که معصوم اینن یا دسو چیک پو که کنتی اعترافی که معصوم منن سو میرسی خصوصیت پو که امیر المؤمنین صلوات الله و سلامه علیه فیق پیانو یوتن و باقیون یعمتن اولین دسو چیک پو این که پیغمبر اسلامی دعوتی که لبیک زرکن پیغمبر اسلامی فیق پوی بعثتی شروعی که خدا سیس امر بس یا رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم یاری سیس یاری نیندون کن یاری اقربا کن یاری نمر یود کن لا یاری سیس دعوت تو اسلامی طرف لا توحیدی طرف لا رسالتی طرف لا پیغمبر اسکوری اقربا کن گامز دمس من جمله ودیانوک ابو طالب علیه السلام فیق پایود کنین ودیانوک ابو جهل ابو لهب پیغمبری اقربا کن گام یود کن پیغمبر اس کن گام کوری دعوت بو اعلان بس و دو وقتیانو کسل مس اگرگا سوچیگیس نی دعوت بولا قبول که تو بس زس نریگنا کنی وسیع این و نی خلیفه این و نی وزیر این تاریخ یانوکتوس تاریخ اسلام یانوکتوس آیا ده مجلس بیانوک سو این من پیغمبر فیق بوی او ده دعوت بولا لبیک زرکن مگر امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب صلوات الله علیه نابالغ آیود پا امیر المؤمنین سنی لحاسیان بالغتون مد پا اما عقلی لحاسیان ایمانی لحاسیان عقل کل و ایمان کل یود پا آماده سنگ حاضر یود یا رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم یعنی خدمت باید پو اسلامی خدمت باید پو لنگ حاضر یود دی مطلب پو تاریخ تبری جلد 2 صفحه 321 کتاب البدایه و النهایه جلد 3 صفحه 39 دیانو یون سے دیومین ما ین کتب متعدد اهل سنت یانان وارد یود چاچک نیامبو اولی که پیغمبری که ایمان کیونس کن بسوین امیر المؤمنین و ده وقتی پیغمبری فیق بس کسل مس یرنگی وسیع این یرنگی وزیر این یرنگی خلیفه این باقی کل مخاطب سون سے کسل مس کن تنگنگ می که امیر المؤمنین اطاعت بواجبین آیا واقعا نتس نتی عقل پول سوال بستریس قرآن مطابق گاودگ واقعا امیر المؤمنین که دی خصوصیت یو تنگن مس امام و پیشوا و رهبری قرار تنسد امام معصوم امامی که اولین 2 نفر پوین که پیغمبر اسلامی که ایمان کیونس کن ین خصوصیت چی که باقیون نعمتن اما باقیون لنگتل تا نرگنا باقی خلفا کنیس نم ایمان کیونس کنین گوره ین خصوصیت چی که امیر المؤمنین مولای متقیان صلوات الله و سلامه علیه فیق پیانوک دی خصوصیت پویوتن دیو این که هرگز امیر المؤمنین دینی مسائل کنیانوک صحابانی که مراجعه مبس کنین هرگز یرنگ تاریخ یانوک تب چسمین که امیر المؤمنین اسمال باید بونگادی مسئله و مچود لصحابان چی انزره تاریخ یاد نینتس کیونش نه تمام صحابان لالتوس خلفا کن لالتوس مسائل منگمیانوک مچود پا امیر المؤمنین که مراجعه بچه
پس تمام صحابان گنما مسائل مشکله کنیانوک امیر المؤمنین که مراجعه بید با. اما امیر المؤمنین دی مسائل کنیانوک سوی که مراجعه مبس. فقط استاد چیگید پندو پیغمبر اسلام صلی الله علیه و آله و سلم این ما. اما دیور گبن سوی که مراجعه مبس. مگر دی کسل پسوی این که کسل مسلونی قبل ان تفقدونی. یعنی کنتس نیشید یانوگ نا سوال بشید. گتسوک سوال چی بناسنگ. غدی دنیای که چایت پو بسنگ دنلا. سلونی عن طرق السماء فإني أعرف بها من طرق الأرض. کنتس نمی لم کنی باریانو نی کنا سوال باز بشک نمی لم کن نا سه لم کن بسان زیاده ده که علم یود. دیو این امیر المؤمنین مولای متقیان صلوات الله و سلامه علیه. چه چیز نیم با واقعا اولا نه پیغمبر اسلامیس موارد من امامیانو مسلمان کن لا معرفی بس امیر المؤمنین کری وسیع انزره من جمله اولین ملسود یانا کری تبلیغ رسالت بچنه این ما غدیر خوم اعلان عمومی بس حتی پیغمبری بستر بیماری کسان امیر المؤمنین معرفی بچس این منگل قلم ندوات کن از کنتی شدیا کنتی فرشتی شگز بریچس این که اگ کنتن هرگز گمراه و ضلالت یا چچس منزره دو چین ما دو اعلان ولایت دو امیر المؤمنین ولایت بکی دون اعلان بس بینن اما کتابتی کسان نقش بچس این ما لیکن های افسوس ولایت اعلان با سنگین سنکانی افراد کچک مانع سن پیغمبری که معصوم اینا پیغمبری که وحی الهی مرتبط یوتن پیغمبری که خدا سیز کل ملستن انک لعلا خلق عظیم پیغمبری که قرآن زرتن هرگز کری حوان نفسی کسبرتن چسمین مگر وحی الهی منه و ده پیغمبر پلزس انه لیهجر و دی میوز اسنارگ ندیت سویده نیتیان و نید نبردواتن مسپره بزر این بازر نعوذ بالله من ذلك دیو معمولیشی زرمت تاریخ یانو ینتل تو سوز زردوک دیانا افراد کن که مسلمان کنیز به عنوان خلفاء رسول الله قرار تنسن صلی الله علیه و آله و سلم. چاچک نیم بو غتنگان ما دی موارد کنیانوک عقل لمراجعه بارگوس و قرآن لمراجعه بارگوس. پس اولا خود خدا سیس غتنگ لا تعیین بس پیغمبر اسلامی سیس خدای حکمی که تعیین بس فرض بس پیغمبر اسلامی از من تعیین مباسوگلو مثلا امیر المؤمنین مگر خداست غتنگ لا عقل تنسمتا مگر غتی تمام حرکات و سکنات کنگان ما خدای کتاب و سنت نه مطابق دک پار و شسمینا دیگه مسلمان کنگان ما اقرار بچس این اگر غتی حرکات نه سکنات کنگان ما قرآن نه مطابق کتو دک چس این نه قرآنیس چی استوتنو قرآنیس علم استوتت سو علم یدنا یرفع الله الذین اولا ایمان کنسکن الذین آمنوا والذین اوتوا العلم درجات دون دسو چیک پول علم تنسیوتن و دونی درجات کن خدا سیست تنمو بد نی خدا است تنمو سو بینوک علم یدنا اما میونی سو تنمو بس علم متکن امیر المؤمنین کی علم ید بینن پیغمبر اس کوی شان کسل مز انا مدینه العلم و علی بابها اما دیو به عنوان خلیفه قرار متنس میونیس ای خلفا کن که علمیانوک مسائل دینیانوک امیر المؤمنینی که مراجعه با دو مقدم بس نه امیر المؤمنین
ایمان مقدم یود کنون خداست مقدم بد یرفع الله الذین آمنوا ایمان کنس کن در بیان بس ایمان یعنی سق بس مقدم علی این ادو قرآن زرد مقدم این اما میونیز مقدم بس جهاد فی سبیل الله دانو استقامت و ثابت قدم دکن خدا سیز مقدم بید خدا سیز فضیلت نگد فضل الله المجاهدین علی القائدین اجرا عظیما اما میونیس امیر المؤمنین که تمام جهاد کنگامین ثابت قدم و کوی دست مبارکی که اسلام ترقی سن اما دیو مقدم بس واقعا آیا دیو انصاف اینا اقل مراجعه بنا دیو اینا پس بنابراین نتنگان ما انشاءالله دی موارد کنیانو فکر بارگوس دی موارد کنیانو مطالعه بارگوس واقعا نتنگ شیعس خدا علی شکر بارگوش اس این نتی امام پودینارک امام چیک مثل امیر المؤمنین مولای متقیان مثل امام حسن مجتبی مثل امام حسین علیهم الصلاة والسلام کی سید شباب اهل الجنه اینن بهشت جوانان کنی سید و سالار اینن دینگ امامان که تو خداست نتن لتوفیق تن زندگی و شکر بنا واقعا نتی کنا حق بگوخ جسمین و انشاءالله خداوند متعال شدیانوگنا سوال بتسلت خدایا نتنگان مال توفیق تنشک دی دین اسلامی که ولایت امیر المؤمنین دی دین پیانوگیو تن خدایا دیکا نچنگان ما جخصه استقامت جخصه و دی دنیای کنا چایوت بی و انشاءالله دون خداوند متعال شدیانوگنا دعا بد خدایا یری آخری حجت امام عصر عجل الله تعالی فرجه الشریفی ظهور یعنی تعجیل باید بی چانا انشاءالله دیو من ما یعنی دینا ولایت امیر المؤمنین و ائمه علیهم السلام کنی مقامات کن نیمبو یعنی مسائل کا تو یود انشاءالله دو آینده یومی جلسات کنی آنوک مطرح بید والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته